اما در ارتباط با تولید مثل جنسی یه بخش دیگه میرسیم به نام تولید مثل انسان، که بخشی از همون تولید مثل جنسی در تمام موجودات هستش. بچه‌ها دقت کنید، پیش از اینکه این بحث رو با هم دیگه شروع کنیم و تدریس کنم، بهتون بگم که یک سری واژه‌ها هست که اینا معادل فارسیشون اومده. گیج نشید، چرا یه جا میگی گامج، یه جا میگی کامه، زامه و از این جور مسائل. ببینید الان یه بار کامل میگم، ما گامت نر و ماده داریم که معادل فارسی شده کامه نر و ماده. این گامت نر و ماده، گامت نر همون اسپرمه، گامت ماده تخمکه. باز دوباره معادل فارسی اسپرم رو گذاشتن زامه، تخمک هم همون گذاشتن کامه ماده. پس اگه من از اسپرم و گامت استفاده کردم، شما یادتون باشه همون کامه و زامه هستش که تو کتابتون هستش. یا مثلا تو اسلاید قبلی مثلا گفتم کروموزوم، تو کتابتون فامتنه. اینا دوباره معادل سازی فارسی شده. پس به این نکات توجه کنید. تولید مثل در انسان، این تولید مثل با لقاء گامت نر یا اسپرم و ماده تخمک انجام می شود. اسپرم در بیضه و گامت ماده در تخمدان تشکیل می شود. گامت نر یا همون اسپرم بعد از بلوغ پیوسته در بیضه ها تولید می شود. این عمل معمولا تا کهنسالی ادامه دارد. اینکه اسپرم از کجا ترشح میشه بچه ها؟ از اندام جنسی نر که بهش میگیم بیضه. یادتون میاد گفتم بیضه ها کجا بودن؟ در کیسه بیضه قرار داشتن. اما گامت جنسی ماده که همون تخمک هستش از کجا ترشح میشه یا آزاد میشه؟ از تخمدان، که همون دستگاه تولید مثل جنسی در دقیقت ماده میباشد. گامت ماده یا کامه های ماده در دوران جنینی به تعداد مشخصی تولید می شوند. بعد از بلوغ معمولا در هر ماه یک تخمک از تخمدان جدا می شوند. تولید گامت ماده معمولا حدود سن 50 سالگی متوقف می شوند. خب بچه ها کامل حواس به من باشه، دقت کنید. در موجودات نر، در پستانداران نر و یا در انسان، تا قبل از سن بلوغ اسپرم ها تولید نمیشن و از بدن خارج نمیشن. یعنی اسپرمی در بدن موجود نر وجود نداره. اما در ماده چطور؟ در ماده اینجوری نیست. در جنس ماده پستانداران بچه ها، حالا در انسان میشه خانوم ها، در دوران جنینی در یک سری از فازها تخمک تولید میشه اما متوقف میشه. مثلا اگه بخوام علمیشو بگم، در متافاز یک میوز تخمک تولید میشه اما متوقف میشه. متوقف میشه تا که تا زمانی که در حقیقت اون جنس ماده به بلوغ برسه. وقتی که به بلوغ رسید، در حقیقت از متافاز یک در حقیقت میوز شروع میکنه، مراحل رو طی میکنه و یک تخمک بارور تولید میشه و از بدنش خارج میشه. پس در جانداران نر تا قبل از سن بلوغ ما اسپرمی نداشتیم، اما در موجودات ماده داشتیم اما آزاد نمی شدن. دوقلوها، دوقلوهای غیر همسان در اثر آزاد شدن دو تخمک و بارور شدن همزمان آنها ایجاد می شوند. این دوقلوها را به عنوان دو تخمکی نیز می شناسند. دوقلوهای همسان از ترکیب یک تخمک با یک اسپرم تشکیل می شوند، ولی بر اثر یک اتفاق نادر تقسیم می شوند و دو سلول تخم را پدید می آورند و به همین دلیل به عنوان یک تخمکی نیز شناخته می شوند. خب بچه ها دقت بکنیم،
اینکه ما دو نوع دوقلو داریم، یا همسانن یا غیر همسانن. اگه دقت کرده باشید دوقلوهای همسان کاملا شبیه هم، یعنی انگار کپی برداری شده ازشون، اما دوقلوهای همسان اصلا غیر همسان اصلا شبیه هم دیگه نیستن. یا یعنی یکیشون مثلا میتونه چاق باشه، اون یکی لاغر میتونه باشه، اون یکی مثلا میتونه عینکی باشه، این یکی غیر عینکی. چه جوری به وجود اومده؟ مگه ما نگفتیم که از سلول ماده، از جنس ماده یک سلول تخم در حقیقت ترشح میشه یا آزاد میشه؟ این یه دونه سلول تخم گاهی اوقات میشه دو تا سلول تخم در یک اتفاق خیلی برحال کم نظیر، یا سه تا سلول تخم. اگر دو تا سلول یا سه تا سلول بشه، دو تا سلول تخم یا سه تا سلول بشه که معمولا دو تایی هستش، هر کدوم از این سلولای تخمک خودشون جداگانه میرن با یه اسپرم لقاح پیدا میکنن و در نتیجه دو تا سلول تخم یا زیگوت رو به وجود می آوردن. هر کدوم از این سلولای تخم یا زیگوت هم خودشون جداگانه رشد میکنن. پس اینا میشن چی؟ دو تخمکی. یا اگه سه قلو باشه میشه سه تخمکی. معمولا ما در مورد دو قلوها صحبت میکنیم. دو تا تخمک از مادر ترشح میشه. اما دو قلوهای همسان چی هست؟ یعنی یه دونه تخمک از مادر ترشح میشه. اما چه اتفاقی میفته؟ این یه دونه تخمک با یه دونه اسپرم لقاح پیدا میکنن، چه سلولی به وجود میارن؟ سلول تخم یا زیگوت. حالا این سلول تخم یا زیگوت بر اثر یه اتفاق بسیار بسیار نادر یک دفعه نصف میشه، نصف میشه، میشه دو تا سلول. اما این دفعه دو تا تخمک نه، دو تا تخم یا دو تا زیگوت که قبلا اسپرما با همدیگه تلقیح پیدا کرد، این دوتا بسیار بسیار شبیه همدیگه هستن و اطلاعات ژنتیکشون خیلی شبیه همدیگه هست. این میشه دو قلوهای همسان. از آنجا که دو قلوهای همسان از یک تخمک به بار می آیند، دی این ای یکسانی دارند. اما با اینکه به آنها دو قلوهای همسان گفته می شود، دقیقاً مشابه با یکدیگر نیستند. هرچند ژن‌های آنها یکسان هستند، اما ممکن است برخی ویژگی آنها نیز متفاوت باشد. این تفاوت‌ها ممکن است به واسطه اثرات محیطی باشد. اینکه بچه‌ها در دو قلوهای یکسان، یادتون میاد گفتم که دقیقاً دی ان آی تمام انسان های کره زمین 99% یکی هستش، دی ان آشون یکی، اما جایگاه توالی ها با هم دیگه فرق میکنه. در دو قلوهای همسان اون جایگاه توالی های ژنتیک دی ان آ هم هر دوتا کپی هم دیگه است، یعنی عین هم دیگه است. اما دو قلوهای همسان ممکنه که تفاوت‌های جزئی داشته باشن. این تفاوت‌های جزئی برمیگرده به محل زندگیشون، به اتفاقاتی که در زندگیشون به وجود میاد، به رژیم غذاییشون، به خیلی از اتفاقاتی که در اون منطقه‌ای که دارن زندگی میکنن وجود داره. اینها رو بهشون میگن اکتسابی یا محیطی. بچه‌ها این شکل رو با هم دیگه ببینیم، دقت بکنیم. این که از این شکل بررسی میکنیم، ببینید بچه ها، یه سلول تخمک با اسپرم با همدیگه لقاح پیدا میکنن، سلول تخم رو به وجود میارن. تخم هی با همدیگه دقیقا تقسیم میشه و یک پیکره رو به وجود میاره. در این قسمت هم باز نگاه بکنیم، اسپرم با تخمک با همدیگه لقاح پیدا کردن و این سمت هم باز دوباره سلول زیگوت یا تخم و در نهایت دقت بکنیم، در نهایت بچه‌ها دو تا دو قلو، اگر اینو دو قلو باشن، دو تا دو قلوی به وجود میاد. چون دو تا تخمک اول رها شده، پس سلول های تخمشون با همدیگه متفاوت هستش. در نتیجه این دوتا با همدیگه دو قلوهای ناهمسان یا متفاوت هست. اما اینجا نگاه کنیم، گفتم که یه تخمک از مادر ترشح میشه، اسپرم لقاح پیدا میکنه، سلول تخم تشکیل شد، این حالا یا رشد پیدا میکنه یا همون اول. یک دفعه چی میشه بچه ها؟
از همدیگه جدا میشه. وقتی جدا شد نها کنید اطلاعات ژنتیکیشون یکی هستش، این به یک موجود دیگه، این به یک موجود دیگه، اما بسیار بسیار شبیه همدیگه هستن. این میشه دو قلوی یک تخمکی و یکی میشه دو قلوی دو تخمکی.